فکر میکنی همه چیزو درباره بی ام و میدونید شما؟ امروز قراره یه چیزایی بشنویم و ببینیم که 99% آدما حتی کسایی که بی ام دارن نمیدونن. میدونید توی بی ام سیم کارت مجازی هست که برای تماس اضطراری کمک‌های فوری ازش استفاده میشه بی ام گذاشته. یعنی که مثل هواپیما جعبه سیاه داره. امروز قراره که یک مهندس نرم افزار ایرانی که توی کمپانی بی ام کار میکنه رو ببینیم و در مورد همه این سیستم‌های نرم افزاری و تست کردناش اینا با هم گپ و گفت کنیم و به خصوص این که چطوری یه ایرانی مهندس نرم افزار ایرانی تونست بره تو بی ام کار کنه. پس این ولاگ رو تا آخر ببین. عکس یوتیوب خیلی خوش اومدید به یه ولاگ دیگه. امروز همونجور که متوجه شدین قراره بریم یه مهندس نرم افزار ایرانی که توی کمپانی بی ام کار میکنه رو ببینیم و قراره چیزایی امروز ببینید و بشنوید که 99% آدما نمیدونن، حتی کسایی که بی ام دارن. من میخوام تو ولاگ باشه. مخلصم برادر. مخلصم. اینقدر ایرانی زیاده توی آلمان که دیگه دمش کم پایه‌ای بود. خلاصه که قراره بریم این مهندس نرم افزار ایرانی رو ببینیم. پس تا آخر این ولاگ رو ببین. به من پیام داد نزدیک مکدونالد. شما اون بی ام و X5 سفید رو میبینید اونجاست. سلام آقا، چطوری؟ مخلصم، خوب هستی؟ خب همونجور که متوجه شد از اول ویدیو با آقا اردلان هستیم، مهندس ایرانی که با کمپانی بی ام کار میکنه. حتی میذاریم خودشون رو معرفی کنن. اردلان جان چطوری؟ یه بک‌گراند به ما بده و بچه‌ها که چی شد که اصلا از ایران رفتی و اینکه چرا مهندسی کامپیوتر انتخاب کردی؟ اول کجا رفتی این رشته؟ حالا خب اولش که من با خانواده از ایران رفتیم به طرف دبی، بعد 2.5 سال اونجا بودیم. بعد از دبی اومدیم رفتیم به طرف رومانی و شهر بخارست. و توی شهر بخارست خب اونجا چند سال بودیم و من اونجا مهندسی کامپیوتر خوندم. و بعد از اینکه مهندسی کامپیوتر خوندم متاسفانه دیدم که کشوریه که زیاد این قسمت از نظر کامپیوتری و از نظر چیزی زیاد پیشرفته نبود. آره پیشرفته نبود. چه سالی رفتی؟ ما سال 2002 رفتیم اونجا تا سال 23 سال پیش. البته الان 2025. الان تقریبا میشه گفت 3 ساله که من اومدم آلمان. اوکی. تنهایی اومدم ولی خانواده خب موندن توی رومانی. چطوری رفتی تو بی ام و؟ آخه تو بی ام رفتن خیلی سخته. آره. و اینکه راستیتش بخوام خب من وقتی که توی رومانی بودم توی شرکت‌های مختلف کار کردم. یعنی اولین شرکتی که شروع کردم به کار کردن جنرال موتورز بود، شفرولت، که اون دوران خب مثلا ماشینای مثل دایو و اینا مثلا هنوز توش بود به عنوان ماشین. بعد از جنرال موتورز من بعد از اینکه من تحصیل کردم اولین شرکتی که کار کردم این حرفه‌ای چجوری بهت بگم، یه داستانه هستش که خب نمیخوام زیاد وقتی ویدیوتو بگیرم. اینه که من وقتی که شروع به کار کردم به عنوان مهندس وارد جنرال موتورز شدم، سرویس شاپ جنرال موتورز وقتی که وارد شدم به عنوان مهندس برق الکترونیک ماشین، به من گفتن که سرویس ماشین اینم تی بردا تی بکش. یعنی اصلا براشون مهم نبودش که آره من مهندس ماشین، اصلا براشون مهم نبود. بعد زیاد اونجا دووم نیاوردم، یعنی خیلی یک سال تقریبا. بعد از اونجا رفتم شرکت فولکس واگن و پورشه. اونجا یه ذره شروع کردم یعنی واقعا بهم امتیازات داده شد که بها دادن که آقا مهندس هست، یعنی تی ندادن و زمین تی بکشم بشین پشت سیستم. دقیقاً اونجا شروع کردم با ماشینا آشنا شدم، به سیستم الکترونیک، با دیاگنوز، با چجوری ماشین کار میکنه. اصلا شروع کردم با آشنا شدن با ماشین و تکنولوژی ماشین. اونجا تقریبا میشه گفتش که 2 سال تقریبا بودم. وقتی که من تجربه‌ام بیشتر
هر لحظه که تجربه‌ام بیشتر میشه، هر سال که تجربه‌ام بیشتر میشه، شرکت‌های بیشتری بودن که خواهان من بودن. تو جنرال موتورز کار کردی، تو پورشه کار کردی، لندروور و ژگوار تقاضا کردن. یعنی من خودم اول تقاضا گذاشتم و سری منو استخدام کردن. اینا همه تو آلمان بود داره؟ نه اونجا اینا تو رومانی بود. توی رومانی بودش که تقریبا 2 سال خورده‌ای توی ژگوار لندروور بودم و بعد از اونجا شرکت مازدا ژاپنی اقدام کردم و رفتم. تقریبا میشه گفت 2 سال اونجا بودم. خواستم یه ذره برم بالاتر، یعنی برم به جایی که ببینم که یک قطعه ماشین چجوری تولید میشه، یعنی حتی یعنی فقط اند پروداکت رو نبینم، یعنی برم به جایی که ببینم که یک قطعه ماشینی که تکنولوژی که توی ماشینه چجوری تولید میشه اصلا و چجوری ساخته میشه. اینه که رفتم روبرت بوش. اینا همه تو رومانی بودن. همه توی رومانی. تو رومانیه. آره. این توی روبرت بوش که بودم 3 سال خورده اونجا بود. این شد تا تاریخ 22 یعنی 2022. بعد یه سال کوتاه چند سالگی از ایران رفتی کلا؟ یعنی تو ایران هیچ کاری نکردی؟ خیلی کوچیک بودم. یه چیزی تو مایه‌های بگم من وقتی که من رفتم رومانی من رفتم توی رومانی 11 سالم بود. اوکی فهمیدم. خیلی کوچیک بودم من. خیلی کوچیک بودم. بعدش 2022 اومدی آلمان؟ 2022 اومدم آلمان. تونستم شروع بکنم. اولین شرکتی که من شروع به کار کردم توی پاناسونیک بود. اولین شرکتی بودش که من توی آلمان شروع به کار کردم که هد آپ دیسپلی و هد یونیت مال تویوتا و ژگوار ساخت پاناسونیکه. اینه که اونجا من یه ذره آشنا شدم با تکنولوژی اسمش چیه؟ هد آپ دیسپلی و کارای نرم افزاریش، یا هم نرم افزاری هم هاردور. اونجا آشنا شدم که چیزایی که تولید میکنه پاناسونیک خیلی موقع میشه که خب قطعه‌های ماشین خب خراب در میاد. ما بهش میگیم حالا یا 0 کیلومتر یعنی توی خود کارخونه، یا فیلد یعنی وقتی که فرستاده میشه به مشتری یعنی شرکت مثلا تویوتا. اونجا که وقتی که نصب میشه رو ماشین شروع میکنه به حرکت کردن بعد از 1000 کیلومتر 2000 کیلومتر اینا که خراب میشد، اینا رو پس میفرستادن که ما ببینیم که چرا خراب شده، که بلکه جنریشن بعدی که ساخته میشه اینا درست ساخته، یعنی بهتر ساخته بشه، یعنی ایراد الکترونیکی دیگه نداشته باشه. بعد از پاناسونیک بود که رفتی بی ام و؟ بله، بعد از پاناسونیک کردی. اینو خودم اپلای کردم. یه موضوع خیلی مهمی که هستش اینه که من وقتی که اومدم توی آلمان یک شرکت میانه وسط من بود. یعنی اینکه اون شرکت میانه حقوق اصلی من از شرکت از پاناسونیک میگرفت. خب یک مثال هم میزنم که فهمیدم. جایی که برای تو مثلا کار پیدا میکنه یه درصدی از حقوق تو برمی‌داره. آره توی آلمان همچین چیزی هست. آره ولی متاسفانه 1 ماه 2 ماه نبود، تا آخر. آره متاسفانه این چیزی که هست که حالا شاید بچه‌ای که تو آلمان هستین یه سری شرکت‌ها و کمپانی هستن، شما میرین دوره‌های حرفه یا بقوف رو میگذرونی و برات مثلا کمک میکنن رزومه مثلا درست کنی و یک سری کارهای بوربونگ و اپلای کردن رو کمک میکنن و وقتی که اون شرکت برای شما کار پیدا میکنه تا آخر روزی که تو اون شرکت کار میکنی دقیقاً یه درصد خیلی کمی، نمیدونم 2% 3% چقدر دقیقاً نمیدونم، از حقوق تو برمیدارن، بعد از حقوق بوگوتا تو برمیدارن فکر کنم. اینجا بودش که بجز مالیات و این دو چیزا اینجا بودش که بعد از اینکه متوجه شدم که اینا چند درصد از حقوق من دارن برمیدارن، ببین من خیلی ترانسپارنت یعنی خیلی شفاف میگم، چون هیچ چیزی ندارم به قول معروف، ترسی ندارم. حقوق اصلی که من متوجه شدم بعدن اینا از پاناسونیک میگرفتم بود 112,000 یورو سالانه. 112,000 تا بوگوتوی غیر خالص که آره دیگه، یعنی بروتو دیگه. فکر می‌کنی من چقدر میگرفتم؟ یه حداقل فکر کنم بوگوتوش یا نتوشون اونجا مالیات بروتو دیگه باید 100,000 تا. نه برو پایین‌تر. 70-80 برو پایین‌تر. چقدر؟ 36,000 تا. به خدا یعنی کاغذاش هست. بعد از این 36,000 تا تازه مالیات و پول بیمه اینا. آره یعنی من کف دستم و نت، یعنی پولی که میومد نتو دستم میومد بود 1600 یورو. 1600 یورو ماهانه. یعنی در که سالش میشه حدوداً 18-19 هزار تا، تازه 36,000 تاش نتو بوده، مالیات کم میشه که مثلا من 1000 تا خب مثلا اجاره خونه اینا بودش که مثلا 600 خیلی به فشار یعنی
تصمیم گرفتی خودت اپلای کنی؟ دقیقاً وقتی که هم که شروع کردم به آپلای کردن خیلی با من سختگیر کرده، یعنی خیلی خواستن منو اذیت بکنن که مثلا بگن که اینجا مثلا نمیتونی بری، اینجا فلان، اینجا این کنترکت. بالاخره سود دارن. آره چون خیلی داشتن سود میکردن. یعنی من الان میشه که یعنی چند چون من الان کلا 2 سال و 11 بگو 3 سال من آلمان. من الان 1 ساله که ازشون جدا شدم، یعنی تقریبا بگو 9-10 ماه حالا هرچند. قبل از اینکه اینا جدا بشم میخوام بگم که یعنی واقعا خونم کرده بودن تو شیشه. یعنی باید حواسشون خیلی باشه بچه‌ای که مثلا میان اینا رو قشنگ بشینن بخونن ببینن چه شرکتی هستش و چقدر دارن اون دقیقاً پول میگیرن، این درصدا رو بخونن. چون من نمیدونستم، چون اولین کنترکت اولین قراردادم بودش که داشتم میومدم آلمان، سریع امضا کردم. یعنی به هیچ چیزی نگاه نکردم که حالا فقط به این نگاه کردم که آلمانه. میدونی شرکتایی که مثلا کار پیدا میکنن و اینا عاشق چش و ابرو نیستن. دقیقاً یعنی یه درصد یه پول گنده گیرشون میاد. دقیقاً. یعنی من وقتی که فهمیدم، اونم چجوری فهمیدم، یه خانومه بودش که از چه اسمش حالا نمیدونم به ایران چی میشه، توی شرکت هایر هیومن ریسورسز، نیرو انسانی استفاده داد از اونجا. بعد من این خانم رو تو پله یعنی داشت که پله رو میرفت پایین دیدم، همون روزی که استفاده دیگه داشت از شرکت میرفتی رو. اون خانم به من گفتش که چقدر دارم میگن. یعنی دلش پر بود، یعنی دلش واقعا پر بود از اون شرکته که من گفتش که اینا دارن 112,000 تا سالی از شرکت. پس الان تو بی ام و تقریبا چند برابر داری نسبت به اون چیزی که میگرفتی خالص برات میومد؟ از خالص آره، یعنی شاید بگم 2 برابر یا بیشتر، یعنی تقریبا میتونم بگم که میگیرم. یعنی ولی دیگه هیچ شرکتی واسطه نیستش که بعد خودت اپلای کردی، بعد چند وقت حالا رفتی مصاحبه و حالا اینجور چیزا رو کار نداری، ولی اینکه چجوری رفتی داخلش یه بک‌گراند قوی داشتی، چند سال تو شرکت‌های مختلف کار کرده بودی، رزومه آماده کرده بودی، فرستاده بودی، حالا بی ام قبول کرد و اومدی. حالا مثلا بچه‌ای که شاید حالا ایران باشن، مهندسی کامپیوتر، نرم افزار یا چیزای دیگه، یعنی باید یه بک‌گراند، یه سی وی، یه رزومه قوی داشته باشن تا یه شرکتی مثلا بی ام میدن راحت، چون خیلی ها رزومه میدن و از بین اونا آدم یه موضوع خیلی مهمی که هستش من دیدم متاسفانه اینه که از خود اینترنت دادن و تا اینکه بیای خود شرکت رزومتو بدی خیلی فرق داره. تو چجوری دادی؟ من همین اومدم گذاشتم حضوری، اومدم گذاشتم، یعنی گفتم که این چیزه. بعد برای اون شخصی که یعنی خود رئیسی که اومد منو استخدام کرد توی رزومه یه چیزی رو خوند که گفت تو اینو بلدی، من اینو میخوام از تو ببینم. براش خیلی مهم بود این موضوع. و وقتی که من رفتم اینترویو، نمیدونم به ایران چی میشه مصاحبه‌ای که من داشتم با خود رئیسی که یعنی من استخدام کرد، سوال کرد به من، گفتش که من تنها چیزی که دیدم و برام چیز بود اینش تجربهاتی که داشتی برام خیلی تجربه خیلی مهم بوده تا گرفتن. و متاسفانه توی اینترنت که میذاری خیلی‌ها فیلتر میشن. حالا نمیدونم هوش مصنوعی و خیلی چیزای دیگه نمیدونم چه جوریه که این فیلتر شدنش، نمیدونم واقعا. متاسفانه از طریق اینترنت خیلی فیلتر میشه. خب بریم سراغ بی ام و. قراره یه چیزایی رو امروز آقا اردلان به ما بگه که هیچ کدوممون، یعنی حتی کسایی که بی ام دارن شاید ندونن که آقا توی این بی ام چه خبره از لحاظ نرم افزاری. اصلا ما به این کار نداریم چند اسب بخاره چه جوریه، اینا همه رو خیلی ویدیو ساخته شده، خیلی جای مختلف گفته شده، ولی اینکه بیایم نرم افزاری ببینیم تو بی ام چه خبره. و من شنیدم تو بی ام بلک باکس داره، جعبه سیاه داره مثل هواپیما. پس برای همین می‌خوایم الان بریم توی ماشین، هم هوا سرده هم بریم توی ماشین ببینیم آقا این توی ماشین بی ام چه خبره. تا الان اگه لایک و سابسکرایب نکردی حتما لایک سابسکرایب کن تا بریم توی ماشین. خب آقا ما اومدیم تو ماشین ببینیم تو این ماشین بی ام و. اول که ماشین چه X5 داره؟ این X5 بعد 2021. ببینیم تو این X5 چه خبره. البته نه لحاظ اینتریور و مثلا دیزاین اینا، ببینیم تو این نرم افزار این چیزا چه خبره. هوش مصنوعی داره ماشین بی ام و؟ هوش مصنوعیه، ولی خب ما خیلی چیزاشو نمیدونیم در مورد توی هوش مصنوعی که کسی که داره استفاده میکنه نمیدونه، چون هیچ اطلاعات خاصی فقط میدونه مثلا شاید هوش مصنوعی داره، ولی چه کاراییایی داره مثلا این هوش مصنوعی؟ هوش مصنوعی خب یکی از مهمترینش توی قسمت تلماتیکه. خب تلماتیک چیه؟ بلد نیستم، بچه‌ها هم شاید بعضیشون بلد نباشن. حالت چجوری باید بگم، مخابرات مانند میشه، از راه دور ارتباط از راه دور میشه که این قسمت قرار میگیره
خیلی چیز مهمی که هستش اینه که اینجا هم یه دکمه SOS داره برای کمک‌های فوری. آره این فقط دکمه SOS نیست، بلکه این دکمه یعنی پشت صحنه خیلی چیزای دیگه هستش. مثال این تکنولوژی و این ارتباطی که بین ماشین و سرور، نمیدونم ایرانی چی میشه، اون مرکز اصلی یا خود BMW هستش وجود داره. این ارتباط خیلی مهمه برای اینکه چون سال 2019 قانون دادن که بلک باکس روی ماشین باید نصب بشه. یعنی همون جعبه سیاه که مثل جعبه سیاه هواپیما. دقیقاً. این جعبه سیاه رو خب خیلی از اشخاصی که ماشین میخرن اصلا نمیدونن که اینو روی ماشین دارن، همچین چیزیو. میونه کلامت شماهایی که حالا بچه‌ها اکثرا شاید BMW نداشته باشن، اگر کسی تو این ویدیو رو داره میبینه BMW داره، اصلا میدونستی جعبه سیاه داره؟ تو کامنت ها بنویس. بریم ادامه. دقیقاً. بعد این جعبه سیاه یکی از کارهای خیلی بزرگی که میکنه که این قانون رو دادن واسه اینه که نه تنها فقط میدونه که از کجا میره به کجا و اگه در همه اطلاعات رو ثبت میکنه، چه سرعتی، کجا داری میری، چند نفر توی ماشین صداها هستن، رو هم ضبط میکنه، همه چی. جعبه سیاه حدوداً مثلا میشه گفت کجای ماشینه، وسط ماشینه، این قسمته یا مال BMW یه دونه جعبه سیاه کوچیک داره که پشت از این نصب میشه به اون. مال بنز جدید که ما الان داریم طراحی میکنیم یه دونه خیلی قطعه بزرگی که قشنگ پشت شیشه عقب میشینه و داخل، یعنی بین سقف ماشین و این چیزه. بعد این الان SOS مثلا فشار داد سریع به کمک‌های فوری تماس میگیره. و اینکه چجوری تماس میگیره؟ مگه سیم کارت داره؟ سیم کارت داخلی داره، یعنی سیم کارت فیزیکی نیست، نه سیم کارت مجازیه. یک سریال نامبر داره به مجازی بهش داده میشه. و این تکنولوژی که ما الان داریم روش کار میکنیم اینه که در موقعی که این دکمه استفاده میشه، نه تنها این که فقط آمبولانس، پلیس و در موقعیت‌های اضطراری میفرستن که بیان کمکت بکنن، بلکه نه تنها فقط این، و اینکه حتی بتونیم از طریق سرور خود BMW ماشین میتونه رونده بشه. یعنی میشه ماشین خودران اصطلاحاً. خودران. این به خاطر هوش مصنوعیه یا به خاطر چی دقیقاً؟ اینو واسه قانونی که الان دادن و همونجوری که گفتم خب خیلیایی که ماشین دارن نمیدونن که این قانون، و حتی این گفته نمیشه به وقتی که ماشین رو دارن میخرن، در صورتی که توی خود داتا شیت ماشین، یعنی توی چجوری باید بگم اطلاعات ماشین، اینا ثبت شده و نوشته شده که این اطلاعات میره. یعنی حتی روزانه این جعبه سیاه ثبت میکنه که شما از چه مسیر تا چه مسیری رفتی، با چند نفر تو ماشین بودی، با چه سرعتی حرکت کردی. یه ویدیو من چند روز پیش توی اینستاگرام داشتم میدیدم، یه ماشین فولکس واگن بود، بعد طرف راننده از هوش میره یا حالا میخوابه و ماشین به صورت خودران ماشین رو میبره کنار اتوبان پارک میکنه، هشدار میده، بعد زنگ میزنه به کمک‌های فوری و اینا. بعد ماشین BMW قطعاً اینو دارن، یعنی مثلا از کجا اون هوش مصنوعی که میفهمه راننده خوابیده، به خاطر توی ببخشید میونه حرفت، همین حرفی که شما زدی برای فولکس واگن، این الان نمیدونم البته توی دوربین نشون داده میشه یا نه، پشت این صفحه دو تا دوربین اینفرارد، همه اینا هم تو جعبه سیاه ثبت میشه. بله همه ثبت میشه. این نمیدونم البته اگه من باید نور بدیم با تلفنت شاید دیده بشه، متاسفانه خیلی سیاهه، نه دیده نمیشه. یه جوری گذاشتن دیده نشه. از اون طرف همیشه دیده میشه. این دوربین اینفرارد طوری ساخته شده که با چشم و آی کانتکتی که داری حتی متوجه میشه که تو چقدر خسته ای، تو نیاز داری که مثلا من داشتم چند روز پیش داشتم میروندم، معمولا بعد از مثلا 20 دقیقه 30 دقیقه یا شاید بعضی موقع بعد از 3-4 ساعت بهت هشدار میده که شما نیاز داری استراحت بکنی. بعضی موقع بستگی داره چجوری ستاپ کنی. این ماشین بعد اینکه روشن کردم، چون خیلی واقعا خسته بودم، یعنی بعد از 10 دقیقه شروع کرد به من هشدار داد که تو خسته‌ای، برو یه قهوه بخوری، استراحت بکن. 15 دقیقه، در صورتی که این برای من
میدونستم که این هشدار معمولا بعد از 2 ساعت 3 ساعت 4 ساعت روندن میاد، نه اینکه بعد از 10 دقیقه برات بیاد همچین فکر چیزی. کن اون هوش مصنوعی و اون سیستم ماشین فهمیده که راننده خسته است باید بره یا کافه بخوره یا استراحت کنه. و قیمت این ماشین حدوداً چقدره؟ این نوش 94,000 تا. 90 یه آدم 94,000 تا پول میده به این ماشین. این چه چیزایی داره توش. بعد این هوش جعبه سیاه همه ویدیوها، صدا، همه اینا رو ثبت میکنه. داره. این قابل هک هست؟ شمایی که دارین کار میکنین از لحاظ نرم من سخت افزاری تا باحال شده هک بشه؟ چون اونجا کار میکنم تا باحال شده که هک بشه؟ اینم نمیدونم. اوکی یه سری اطلاعات دیگه نمیگم دیگه. یعنی نمیخوام بعدا مشکل پیش بیاد، ولی یه سری موضوعی که مثلا بهت بگم مثال بزنم. این دوربین که خودش ضبط میکنه پشت، یعنی کل ماشینو، این حالا من یا بزنم یا اگه تصادف بشه این، یا حتی موقعی که ماشین پارک شده خودش ثبت میکنه ماشینی که تصادف کرده. توی این مدت یک مثال الان بهم نشون میده که میپرسه که مثلا میخوای ببینی، داره همه اطراف ماشین قشنگ ضبط میشه. دقیقاً. الان مثال خب مثلا من اگه بزنم قشنگ نشون میده جلو عقب در تاریخش، مثلا در تاریخ 16 12 ساعت 3. من اینو خودم زدم چون مثلا یک شخصی اومده بود بیرون، چه میدونم ماشین خاموش بشه اینا هم ضبط میشه. ماشین هم خاموش بشه این ضبط میکنه. اگه با ماشین تصادف بشه، یعنی یه ماشین بهش بزنه، این 360 میگیره. یعنی اگر یه اتفاقی مثلا یه حالا جنایت، یه اتفاقی نزدیک ماشین هم اتفاق بیفته، این به درد پلیس میخوره این برای اثبات کردن این. بله، ولی اگه بعد به ماشین ضربه خورده باشه که این بتونه این ضربه رو بگیره. یعنی سنسورهای ماشین بعد سنسورهای ماشین باعث میشن که این ویدیو مثلا چند دقیقه قبل و بعدش رو ضبط کنن. اوکی. یکی از چیزهای دیگه که داره ماشین اینه که هوش مصنوعی یک دوربین کوچولو داره اینجا که فقط دستتو میگیره، یعنی حرکتایی که دست انجام میده تشخیص میده. الان یعنی ما توی ماشین نشستیم خیلی راحت این دور تا دور ماشین قشنگ داره میگیره. اصلا اینجا اردلان داره دستشو تکون میده، یعنی هیچ لمسی نداره روی صفحه و دور تا دور ماشین داره نشون داده میشه و انگار تکون میخوره. یعنی از راه دور داره کنترل میکنه. اینا به خاطر این دوربین و حالا هوش مصنوعی که هست. این هوش مصنوعی خیلی کارا میکنه. مثلا من اگه این حرکت انجام بدم کپی رایت میخوره. نه، این صدای موزیک دقیقاً. اگه مثلا اضطراری میخوام برسم خونه، این دوتا رو انجام، این حرکت دوتا انگشت رو نشون بدم، این اضطراری منو میفرسته به طرف آدرس گوگل مپ چیز میزنه. یعنی قشنگ این وقتی که این دوتا حرکت رو ببینه میخوره به طرف، یعنی اوکی. اینا پس کاربرد هوش مصنوعیه. دقیقاً. این دوربین این کار رو انجام میده که حرکت‌های دست رو میبینه، چیکار داری انجام میدی. مثلا اگه یک شخصی بهت داره تلفن میزنه، نمیخوای مثلا چیز کنی، فقط بعد چک بزنی، ریجکت بکنی، فقط از چپ و راست، دیگه نیازی نیستش که مثلا من بخوام حواسمو پرت بکنم که با دست کاری انجام بدم. فقط با حرکت دست راست به طرف راست یا چپ ماشین خودش میدونه که چیکار باید بکنه. چه جالب. بعد در مورد سیستم خودران ماشین چی؟ خودران ماشین هم داره. این ماشین آداس کامپلت نداره، ولی طوریه که خودشو توی لاین نگر میداره، ولی به مساحت‌های خیلی کوچیک. ترمز اضطراری اینجوری ترمز اضطراری داره. اگه مانع باشه. بله اینا رو همه رو خودش داره و حتی اسیستنت کروز کنترل که یعنی خودشو فاصله خودشو با ماشین جلو بر طبق سرعتی که بهش دادی نگه می‌داره و اگه شخص جلویی ترمز بکنه این ماشین هم قاعدتا خودش ترمز میکنه و بستگی به سرعتی که دادی سرعت بالاتر میره یا پایین. در مورد سیستم صوتی و کنترل با صداش یه چیزاشی به من میگفتی که مثلا نویزا رو میگیره. این یکی از موضوع خیلی بزرگه که ما داریم روش انجام میدیم. یعنی هنوز نیست دارین کار میکنین؟ نه داره ماشین. این ماشین داره و حتی BMW که هستش الان داره و ما داریم بهتر و بهترش میکنیم. بهش نویز کنسلیشنی که داره این ماشین روی میکروفونا نصب میشه.
یعنی طوری ساخته شده که اگه آمبولانس، ماشین پلیس یا اگه پنجره‌ات پایین باشه این صدای هوایی که داره از بیرون میاد اینو کنسل میکنه. این اگر کسی بهت زنگ زده باشه یعنی داری صحبت میکنی اینجوری؟ اوکی. چون من چند وقت پیش حالا یک ویدیویی که دیدم دارن روی چیزی کار میکنن که اگر شیشه ماشینت حتی پایین باشه یه نویز کنسلیشن اضافه کنن که اون صدای داخل ماشین هم نیاد. یعنی روی این چیزا هم بی ام داره کار میکنه یا نه؟ بله این نوع یعنی توی همه این نویز، یعنی قسمت نویز کنسلیشن پکیج همه چیز میاد. یعنی از آمبولانس گرفته، از صدای هوا گرفته، صدای بچه اینا همه رو تشخیص میده. همه این برنامه نویسیه که پشت یک میکروفون هستش. یعنی قبلا فقط این بودش که یک میکروفون کار خودش رو انجام بده، فقط ارسال صدا و تموم شده. دقیقاً. الان دیگه نه، الان طوری شده که باید این نویز کنسلیشن باشه. اگه نباشه خب کیفیت صدا و همه اینا میره. توی حالا سیستمای نرم افزاری ماشین چه چیزایی داره که شاید خیلی کسایی که بی ام و داشته باشن ندونن به نظرت؟ خب این با خود الکسا چیز میشه، کانکت میشه. یعنی اگه من بالا نمیدونم الان با تلفنم نصب هست یا نه، اگه بگم هی الکسا، فکر کنم نصب نیست. هی الکسا how old are you؟ کانکت نیستش. نه کانکت نیستش. و خیلی چیزای دیگه الان من حالا که داریم روش کار میکنیم، اپلیکیشن هایی که داره و خود بی ام و گذاشته. من نشون بدم. ماشین از راه دور میشه کنترلش کرد یا مثلا مثل تسلا؟ مثل تسلا نیست، ولی از راه دور میتونی ماشین رو روشن بکنی. ولی توی آلمان اکتیو نیست چون قانون گذاشتن که این کارو نتونی انجام بدی. ولی همین ماشین توی آمریکا خیلی راحت میتونی روشنش بکنی. یعنی چی؟ یعنی توی الان چون ماشین توی آلمانه علاوه جی پی اس میگه تو آلمانه این غیر فعاله. غیر فعال. بله. یعنی هیچ جور هم نمیشه فعال. میشه مگر اینکه بری یعنی بیای پیش خود بی ام و تقاضا بدی. ولی غیر قانونیه. برای غیر قانونیه. بله. اوکی. و یه موضوع دیگه هم هستش که ماشین دار، یعنی خود بی ام و گذاشته، اینه که از توی تلفنت میتونی دور ماشینت رو ببینی. امنیت ماشین میتونی ببینی. یعنی مثلا تو خونه نشسته میخوای ببینی کی دور و بر ماشینت هست، خیلی راحت میتونی از تلفن ببینی. میتونی یک ساعتی بذاری که ماشین روشن، یعنی هوا اسمش ماشین گرم بشه. اینا رو میتونی اکتیو کنی. آره دیگه راحت دیگه. تو زمستونا خیلی خفنه به درد میخوره. آره برای زمستون خوبه، برای تابستون هم خوبه. یه سری چیزای دیگه که ماشین داره، درایو ریکوردر، همینی که بهتون گفتم که ماشین خودش ضبط میکنه اگه موقع تصادفی اتفاق بیفته. این اتوماتیک ویندوئه که اگه پنجره پایین باشه میره بالا. اینا نه فقط این، اگه به یک جای برسی، مثلا شما جای کارت، خب مثلا وقتی که به مرکز جای کاریت رسیدی باید پنجره راننده بیاد پایین که کارتتو ولیدیت کنی. این خودش اتومات میدونه که رسیدی اونجا، پنجره‌تو میده پایین. دقیقاً. پارکینگ پیمنت داره. اینا همه چیزای نرم افزاریه که توی ویندوز. آره این پارکینگ پیمنت دیگه خوبیش اینه که دیگه نباید پرداخت کنی، چون توی آلمانی بدی که داره همیشه باید بری یه جای پیدا بکنی که پرداخت بکنی. واقعا توی یکی از ویدیوهات من اینو دیدم. آره که پرداخت نکنی جریمه داره. این اگه اکتیو بکنی با کارت دیگه خود ماشین پرداخت میکنه، میدونه که از چه ساعت تا چه ساعتی. یعنی به شماره حساب یا به کارت وصل میشه، دقیقاً چیز میکنه، خودش وصل میشه. آره دیگه. شاید این چیزا رو مثلا من بی ام و ندارم ندونم، برای من خیلی جالبه. خب ولی شاید یکی بی ام و داشته باشه شاید همه اینا رو بدونه. خب و شاید هم یه سری چیزا باشه واقعا مثلا اون جعبه سیاه رو نمیدونم. واقعا تو کامنت ها بنویسید شما واقعا می‌نویسید خب جعبه سیاه داره. بعد یه چیزی که هست واقعا این جعبه سیاه همه اطلاعات، صدا، تصویر همه رو ضبط میکنه و یه چیزی میشه پرایوسی طرف نداره شخصا. یعنی ببینین دنیا به کجا رسیده که انقدر تکنولوژی پیشرفت کرده که تا توی ماشینت هم شنود هست، تصویر هست. ممکنه این اطلاعات بالاخره یه جایی حالا درس پیدا کنه و یعنی همه اینا ضبط میشه. توی سیستم پارک خودکاری که داره امکان مثلا خطا اشتباه هستش توش؟ یعنی که اینا رو مثلا میشه آپدیت کرد؟ اینا رو یکی از موضوعایی که خب ما توی چیز داریم اسمش، یعنی اتفاق برام پیش اومده. این یکی از موضوعایی که ما ماشین رو تست میکنیم و مدت زمان خیلی زیاد زیر دستمون هستش. یکی از موضوعای خاص و مهمیه که از این لحاظ ما ماشین رو تست میکنیم که ماشین همیشه این دوتا سیستم همیشه کار بکنه، هوش مصنوعی همیشه کار بکنه، دوربینی که بهتون گفتم برای هنجستر بهش میگن اون کار بکنه. اینا همیشه
باید فعال باشه و وقتی که کار نمیکنه، حالا من بهت گفتم وقتی که همدیگر رو دیدیم گفتم که یک دستگاه هستش ما بهش میگیم ریکوردر، لاگ ریکوردر بهش میگیم. اینو نصب میشه به ماشین و تمام سیگنالا رو میگیره، تمام سیگنالا گرفته میشه و ما با این سیگنالا میریم داخل شرکت. ما یه سیمولیتور داریم، دقیقاً ما یه جایی داریم که فقط این فرمون و نویگیشن و اینسترومنت کلاستر هستش بدون کلایمت و اینا، یعنی این چیزا برامون مهم نیست، فقط این مال قسمت دنده، یعنی این قسمت پنجره و در و اینا نیست، فقط یه شبیه سازی خیلی کوچیک که ما بتونیم این سیستم رو تست بکنیم. تمام اون سیگنال‌ها و لاگزی که گرفتیم از روی ماشین اینو ما بتونیم دوباره سیمولیت بکنیم که ببینیم ایراد ماشین، ایرادی که پیش اومد و بود دلیلش چیه. و یه چیز خیلی خفن بچه‌ها، اگه کارمند بی ام باشین یا چیز باشین، یه ماشین میدن در اختیارتون، نه که در اختیار همیشگیتون. الان مثلا آقا اردلان یه X5 زیر پاشه. برای خودم سوال بود، شاید برای بچه‌ام سوال پیش بیاد. مثلا الان این ماشینی که دست شماست، برای یه مدتی حالا شرکت ماشین رو به شما میده که ارزیابی کنید، تست کنید، نرم افزاراش آپدیت کنید و این حرفا، درسته؟ بعد مثلا حدودا مثلا چه مدت این ماشین رو دست شما میدن و اینکه آیا شما مثلا میتونید این ماشینی که وقتی در اختیار میدن برای استفاده شخصی هم استفاده کنید؟ بله، ولی باید کاغذ پر کنیم دیگه. مثلا بگیم که آقا من مثلا برای امروز نوشتم که آقا برای نیاز شخصی من از اینجا رفتم تا اینجا، از اینجا رفتم تا اینجا، یک تایم و روز و زمان تقریبا. مثلا نباید حتما بگی که آقا من از این ساعت تا این ثانیه من اونجا بودم. بگی آقا مثلا من این آدرس ها رو رفتم و دیدم، همین. یعنی چیز مثلا همینجوری نیست که مثلا ماشین میدن دستت هر جا خواستی. نه دیگه اونجوری هم نه. خب یه چیز خیلی جالبی اردلان بهمون در مورد این بلک باکس. خب این در مورد جعبه سیاه، مثلا پلیس مثلا میتونه از این جعبه سیاه استفاده کنه تو چه مواردی، مثلا چه جوری؟ تو مواردی که یه مثال برات میزنم. گیریم که توی یک جایی یک قتل اتفاق افتاده. خب از ساعت مثلا پلیس میدونه که ساعت 2 تا 6 این قتل اتفاق افتاده بوده، بین این ساعت اتفاق افتاده و اینا میتونن یعنی دسترسی دارن به این به سرور که چک بکنن ببینن کدوم ماشینا تو این محوطه بودن، تو این محدوده ساعت، یعنی به سرورهای خود بی ام و میتونن دسترسی پیدا کنن که آقا چه ماشین‌هایی در این ساعت اونجا بودن. بله، این دسترسی رو دارن که بدونن که یعنی این ساعت‌ها این بین مثلا 3 تا 6 کدوم ماشینا محوطه. یه سوال دیگه به ویدیو هم قطعا دسترسی دارن دیگه. ببین ویدیو دسترسی دارن، ولی ماشین همیشه، یعنی این بخواد همیشه ضبط بکنه سرور و استوریج و نمیدونم بیرون چی میشه استوریج، حافظه خیلی میره بالا. الان بچه‌ها میان تو کامنت ها می‌نویسن نگاه کنین اردلان داره میگه استوریج چی میشه فارسی. بچه‌ها اردلان 11 سالگی ایران نبوده، خب قطعا آدم این سری کلمات یادش میره. الان بچه‌ها میان مثلا میخوان هیت کنن با استوریج نمیدونه چی، میاد 2 روز رفته خارج میخواد به ما بگه استوریج چی میشه. واقعا دارم بچه‌ها. آره دیگه. آره خلاصه اینه که این حافظه‌ای که شما میگی زیاده و واسه همین ماشین فقط دقیقه اول روشن کردن ماشین تا یک مدتی و شاید مثلا هر یه ساعت دوباره یک دقیقه یا 2 دقیقه ضبط بکنه و خاموش کردن. اینا هم وقتی اتفاق نمیفته خودکار پاک میشه هر یه مدتی، مثلا مثل دوربینای حالا مداربسته که مثلا 1 ماه گذشته هر 1 ماه مثلا پاک میشه. BMW 250 گیگابایت داره که معمولا میگن من تو نوشته شده که 6 ماه دوام داره. 6 ماه میگن دوام داره. اطلاعات دیتا داره. بستگی داره بازم چجوری مثلا این ماشین اگه مسافت‌های خیلی زیاد داره میره همیشه داره خاموش روشن میشه، امکان داره این 6 ماه نکشه 3 ماه بشه. بستگی داره. یه سوالی، حالا ایران به خاطر حالا تحریم‌ها و چیزایی که هست، اگه این ماشین مثلا بره ایران، درست، با این قابلیت‌ها و نرم افزارات توی ایران به درد میخوره؟ یعنی فعال هست؟ و اینکه مثلا میگم خیلی نرم افزار مثلا مثل اون پرداخت پارکینگش خب قطعا نمیتونه فعال بشه، به درد نمیخوره، ولی این هوش مصنوعیش یا اس او اسش قطعا توی ایران به درد نمیخوره.
چون SOS نمیدونم تو ایران میتونه تماس بگیره یا نه کانکت بشه به حالا اون کمک‌های فوری ایران، یا نمیدونم چه نرم افزاریش به نظرت کاربردی هست مثلا بعضی از نرم افزارها و هوش مصنوعی؟ قاعدتا قانون اینترنشنال تو برنامه‌نویسی ما طوری نوشتیم چون این یک سیم کارت فیزیکی نداره، قاعدتا باید SOS کار بکنه. یعنی الان تو ایران خب شما میتونید امتحان بکنید، شما سیم کارت تلفنتون رو از تلفنتون در بیارید، زنگ بزن به 112 با همین دکمه SOS رو باید نه رو تلفنت. آره اون که جواب میده بدون آره. سیم کارت. درسته. اینم همینه، چون سیم کارتی وجود نداره SOS چون یه چیز اضطراریه باید کار بکنه. مثلا منظور من اینه که مثلا اگر این ماشین الان توی آمریکا باشه مثلا شماره SOS آمریکا یه چیز دیگه است. درست. توی آلمان باشه 110، حالا توی ایران هم 110، ولی مثلا این با فشار دادن این دکمه مثلا اگه ماشین توی ایران باشه یعنی تماس میگیره با کمک‌های فوری ایران. منظورم اینه که مثلا یا بعضی از نرم افزارهای دیگه‌اش مثلا یه گفتی به خاطر قانونی که توی آلمان هست این نرم افزار توی آلمان اکتیو نیست. یا مثلا توی ایران میتونه اکتیو باشه؟ همش خب نه کار نمیکنه. یعنی مثل چیز میمونه دقیقاً دیگه، مثل آیفون. مثلا این گوشی آیفون وقتی میره توی ایران خیلی از مثلا سیستما کار نمیکنه، اپل ولتش کار نمیکنه، فاین مای شاید مثلا به اون خوبی که خارج به اون قابلیت هایی که خارج از کشور داره کار نمیکنه. و این قابلیتی هم که گفتم برای روشن کردن ماشین باید اکتیو بشه. یعنی اگه این ماشین بره آمریکا، مدت زمانی که آمریکا هستش باید ثبت بشه توی خود BMW که این آپشن بتونه اکتیو بشه. ایران که اصلا فکر نکنیم اکتیو بشه. یعنی آره بچه‌ای که BMW، اگر کسی رو میشناسید BMW داره و این اطلاعات مثلا داره، تو کامنت ها حتما بنویسید نظراتتون رو. این که مثلا شما که اگر BMW دارین خیلی کمی درصدش با این مشکلات اقتصادی اینا میگم خیلی کمی، بچه پول داره اکثرا BMW دارن. آقازاده. ولی آقازاده هم ویدیوهای ما رو نگاه نمی‌کنه. چرا نگاه می‌کنه؟ ولی تو کامنت ها بنویسید که آقا این از توی خونه از راه دور میتونید ماشین روشن کنین تو ایران، یا اون قابلیت چه قابلیتایی ماشینتون داره تو ایران، مثلا این هوش مصنوعی اینا. چیزی هست که مونده باشه بخواید علاوه نرم افزاری که مربوط به کار خودت باشه توضیح بدید در مورد ماشین؟ اینو تا الان نزده بودم اولین بار. چیه؟ هالیدی اسپیشل. اینجا دیگه کشور رو انتخاب میکنین، شماره تلفن خودتون میدید. آره میتونیم ایران رو ببینیم، میتونی انتخاب بکنیم. ایران داره. بچه ببینیم ایران رو ایران نداشت. ایتالیا. راست میگی. اگه ایران داشت یه آهنگ وطنم پخش میکردن اسم ایران، ولی ایران نداشت. به خاطر تحریما این رو چیزا اصلا نداره اسم ایران. ببین بچه ما به کجا رسیدیم که ترکیه رو داره، بعد واتیکان رو داره، یه کشوری وسط ایتالیا. آره دیگه اگه اشتباه میکنم تو کامنت بگید. اوکراین رو داره. همه کشورها رو اکثرا داره. کشور آفریقایی هم داره قطعا، ولی ایران رو نداره. جیبوتی رو شاید داشته باشه ولی ببینیم زبون ایرانی داره. زبان فارسی فکر نکنم داشته باشه که 100% نداره. زبان اوکراینی داره، ترکی داره، روسی، همه زبونا داره. همه داره. ما به کجا رسیدیم بچه‌ها که زبون کشورمون هم نیست دیگه. الان بچه‌ها دیگه چیز داغ دل بچه‌ها رو تازه نکنیم. دوست داری چه تکنولوژی خودت به عنوان کسی که حالا مهندس نرم افزار تو این ماشینا اضافه کنی که نداره به نظرت؟ به نظر من یکی از تکنولوژی خیلی مهمی که هستش اینه که و ما داریم روش کار میکنیم، شاید بگم 2-3 سال طول میکشه، اینه که بر حسب حس کردن ضربان قلب و مودی که داری میتونه برات آهنگ پخش کنه. نه آهنگ این چیزا نه، دی اکتیویت کردن یعنی کنسل کردن یه سری از اپشن مثل سرعت رفتن، مثل خیلی چیزا رو کنسل بکنه بدون اینکه اجازه تا ازت. مثلا اگه حس بکنه که تو مثلا ضربان قلب و فشار خون منظورت اونا؟ بله ضربان قلب از بر حسب فرمون مثلا گرفته میشه. اینا خیلی شرطه چون همیشه باید دست دو فرمون باشه، حالا چه یه دونه دست یا دو دست بعد از ضربان قلب میگیره. BMW قدیمی نمیدونم سری 7 نمیدونم اگه یادته یه تیکه آهنه که دو دستاتو اینجا میذاشتی، مثل چیز میمونه، مثل تردمیل میمونه دیگه. وقتی دستاتو گرفتی ضربان قلبت اینا رو میزنه. از دوربین و هوش مصنوعی، از چشم
تشخیص دادن. اینا رو که ما داریم برای علائم حیاتی مثلا چون میشه ضربان قلب و فشار خون رو چیز کرد، بعد دارین روی چیزی هم مثلا کار میکنید که بشه مثلا اگه کسی سکته کنه یا مشکلی براش پیش بیاد که بتونه به اون SOS تماس بگیره و این حرفا؟ اینو ما داریم روی از همین سیستمی که گفتم که مال ضربان قلب نه ضربان قلب، سیستمی که گفتم برای که بهت میگه که باید الان خسته یا اینا، همین موضوع که من گفتم برای خسته بودن ماشین هستش. این دوربینی که با اینفرارد هستش داره قاعدتاً باید کار بکنی. یعنی ما چند دفعه تست کردیم این ماشینو، چشم بستن و افتادن کله به چپ یا راست ماشین تشخیص میده و اگه نتونه خودشو بکشه به راست یا چپ، قاعدتا فقط ماشین چراغ‌نما تمامش روشن میشه و ماشین ایست میکنه. حالا این چیزی هستش که داره ولی باید روش خیلی کار کرد. یعنی ما یه سری سیستما هستش که این ماشین داره ولی چون ما داریم هنوز روش کار میکنیم حتی به آخر مشتری نگفتیم که داره. آره. یعنی یه سری چیزا هستش که خب ماشین امکان داره انجام بده ولی ما نگفتیم، چون وقتی که میگی به مشتری توقعش بالایی که میخواد. الان مثلا همینو که مثلا چشات خسته یا مثلا میگه حالت خودران داره، ماشین تشخیص بده جفت راهنما بزنه، اینا رو میتونیم مثلا تست کنیم ببینیم چه جوریه یا این الان خب اگه من بخوام انجام بدم نمیدونم امکانش هست نیست، چون باید دستگاه دیاگنوز باید وصل باشه که این کار رو انجام بدیم و نمیدونم راستیتشو بخوای، چون قسمت من نیست. چون وقتی که ما توی شرکت هر شخصی هر مهندسی قسمت خاص خودش داره. من قسمت تلماتیک و جعبه سیاهم و قسمت میکروفون، این دوتا هستم که من انجام میدم. بقیه چیزا رو جعبه سیاه چیزی مونده باشه که نگفته باشه مثلا؟ نه فکر کنم قسمت چیزام که گفتیم دیگه. حالا اگه قطع باشه نه. اوکی، بریم ببینیم یه دوری بزنیم ببینیم چجوریه با این BMW X5. بچه‌ها کمربندتون همیشه بذارید. اینجا آلمانه. اینجا آلمان. آره 150 یورو. چقدر جریمه است تو میدونی؟ من نمیدونم واقعا. 150 یورو من شنیدم. خیلی گرونه، فقط میدونم خیلی گرونه اینجا. یعنی وقتی که میشینم، من عقبم میشینم همیشه کمربندمو میذارم. آقا ما الان انداختیم توی اتوبان ولی 120 تاست. حالا فعلا داریم توی اتوبان میریم تا به شما نشون بدیم که توی اتوبان‌های آلمان یه X5 اونم BMW چجوری میره دیگه. البته اینجا الان داریم میرسیم به جایی که سرعت نامحدود هست فکر کنم. آره اینجا دیگه زده 120 تا 120 اینجا تمام شد. اونجا میشه 120 تا. Süßler, nicht du bist, nicht du schick, Sudo. بیست. من یه ذره ولش شدم تو ماشین جلوه. یعنی چون خود ماشین حالا زده 330 تا میره. من دیگه حالا انقدرم شانسم امتحان نمی کنم.